حوصله‌مند باشین. اگه بخواین که جیمیل در موبایل خود بسازیم، برای اینکه بتونیم فروشگاه استفاده کنیم یا وارد بعضی از پوش مصنوعی شه، مثلا چت جی پی تی استفاده میکنیم یا کدام برنامه دیگه استفاده میکنیم، اینا همیشون جیمیل کار داره. خب اگه بخواین که جیمیل داشته باشین، اول میرین تنظیمات. زمان موبایل ما انگلیسی است. اگر شما فارسی است دنبال حساب ها بگردین. انگلیسی برش میگن اکانت. در قسمت ببینید که اکانت بخواد ریزی کلیک میکنین. این قسمت بزنی اول مدیریت حساب ها یا منیج اکانت میگیرین. یه قسمت حساب دیگه که قبلا دارین هست. در قسمت آخر به این قسمت داریم برای اد اکانت، یعنی اضافه کردن حساب. میزنین اد اکانت، باز میگه کدام اکانت، چون جیمیل مربوط گوگل است پس روی گوگل چک میکنین. اینجا رمز موبایل رو میزنین. خب این قسمت اگر قبلا جیمیل داشتین مداوره کنین، اگر نداشتین شما گزینه کریت میزنین روی کریت یا ایجاد حساب در فارسی. این قسمت هم متوجه باشید اینا فقط پرسونال یوز بیرین. اگر فور بیزنس بگیرین بازی برای شما بعضی گزینه‌ها میده که او برای تجارت است و تاییدی و بعضی مشکلات دیگه داره. شما فور پرسونال بگیرین، یعنی برای استفاده شخصی گزینه اول. خب حالا میگه اسمتون وارد کنید. من تقریبا یک چیزی جور میکنم، مثلا امکا نامش نوشته کنم تخلص اکادمی نکست. شما میتونین اسم تخلصتون رو نوشته کنین. بعد میگه تاریخ تولدتون رو ذکر کنین. شما میتونین که تاریخ تولدتون از قسمت انتخاب کنین. با متوجه باشین که تاریخ تولدتون بالاتر از 18 باشه، با این که پایینتر باشه باز میگه که والدین توسط این قسمت همین مسئله متوجه باشین. مثلا فعلا 2026 هست، شما میتونین تاریخ تولد تا 2008 هم بزنین. خب من 2002 میزنم. جنسیت انتخاب میکنین از قسمت مرد زن و شما جنسیت هم انتخاب میکنین و میزنین نکست. مرحله بعدی به شما پیشنهاد میده که اینی ایمیل رو من ساختم دو تا اول و اگر از اونم نمیخواین به طور دفاع خود میخواین اینی گزینه پایین بذارین اینجا نوشته کنین اما ایمیلی که مطابق است، مثلا amk.academy. من یک بار امتحان میکنم نکست میزنیم. ببینید که قبول نکرد، میگه قبول نیست. باز میتونه داخلش شماره تلفنتون 1 یا سال من مثلا 2025 اضافه میکنم. حالا ببین قبول کرد. نه نمیتونن داخلش یک عدد اضافه کنین که اون رو قبول کنه. حالا میگه که رمزتون رو بندازین. رمز شما میتونین که دفعه بندازین، عموما تاریخ تولد و شهرتون رو بندازین یا مثلا آدرس خانه‌تون رو بردارین یا هر چیزی که یک چیزی باشه که در ذهنتون باشه اما برای دیگران سخت باشه، ولی شما در ذهنیتتون مثلا باشه. مثلا من شهر خود برای تاریخ تولد میندازم. ببینید که حساب ما به میش راحتی ساختش. میتونم نکست کنم. MK اکادمی است. mk.academy2025@gmail.com. next. اسمت آخر من اگری. حالا به قسمت بالا ببینیم که امی جیمیل تا اضافه شد. حالا میتونید در هر قسمت از موبایل تان خسته باشین از امی جیمیل تان استفاده کنید. قسمت پلی استور خواستین، در قسمت هوش مصنوعی مثلا چت جی پی تی خواستین، کوپایلوت خواستین یا بعضی قسمت دیگه که نیاز به جیمیل داشت، وقتی که روی کلیک کنین و بزنین اما جیمیل به شما میاد میتونید که وارد شوید. موفق و کامل باشید.